مرد جنجال میکند با همسرش. زن قهر کرده به خانه پدرش میرود. در بین چند مدت میگذارد. مرد پشیمان میشود، میگه کاری خوب نکردم. زنگ میزند میگه زنک جان به خانه برگرد. زن باشد این صدا رو شنیده میگه یک کاسه رو بگیر. مرد حیران میشه کاسه اینجا چی؟ میگه بگیر کاسه رو گرفتم. میگه به زمین پرتا. میگه پرتافتم. دیدی دلی من هم به مانند همین کاسه است. بشکند اگر که توانی همین کاسه رو پیوست کردن من بر میگردم، وگرنه. بعد مرد میگه عزیزم با کاسه پلاسماسین بود، چیزی نشده است به کاسه. زن این رو شنیده میگه که خدا بگیرتت، پس از نماز شام بیا مرا به خانه ببر. با این خاطر احتیاطشان کنید که به خانه مادر قهر کرده نروند. نگوید که خودت رفتی خودت برگرد. خود رو احتیاط کنید. شما رو دوست میدارم. خداحافظ.